یا سلام و پیغام ای ملک غریبی به تمام کل مخلصای شیر محمد خنگله. مردک شوی دراز ویلو میکنه که من باید سحر برای یا پاپوگای بخرم. سیر اونا خانه دا تنهایم میره بازار میداره این طرف میدوه او طرف میدوه او طرف میدوه پاپوگای یا پاپوگای میوه طرف خزیان میگه خزیان این پاپوگای تو گب میزنه میکنش تو گب میزنه همه گب نزنه ما میفروشیم ما میره اینو به فورت میگه گب زن طرف پاپوگای میگه پاپوگای چه خیلی و سازم تینجم میخرم شده پاپوگای میخرم میگیره خونش میبیه در استال نکریوت میکنه پاپوگای در قفس موندگی 50 تا میرزه پاپوگای جان سلامت باشی میزنه میرزه پاپوگای جان سلامت باشی میزنه پاپوگای جان سلامت باشی یه وقت مست میشه سنی پاپوگای میگه تختیم کمپانی سازدوت نمیکنی پاپوگای میکنم برو میرو شای قفس میمونه میرزه میزنه پاپوگای هم کل داو میخوره با گفته سحر نخیزی بگی که خزیه این مرا پخمیل تی سر در کسی قنه تا تانم خم میکنم فهمیدی؟ پاک بردک خزیه می ویرو بودسه میکنه خو میره پاپوگای ای سوس گیر میگرده نمیشه میره همون دهنای پدکانگی سوس میگرده که کیف یا برگی بلند میشه تارتاری بطره ای حیات بی ای رو بی ای تریزه ها رو بی پرده های فسان بی سرم خمه قپی یم میشینه املو چقتی همه خزیه این میزنم میگردم مده همو قنات چی در کاره در بخی علاوه گر برادرای عزیز یک چی به خاطر من رسید یک کیلر همه مونده معلوم کیلر میبیه بیورو ریتوال جای مرده ها خیلی گل چنبر میفروشن گل دسته ببینیم برای سری گورده میدروی سلام علیکم خیلی سلام علیکم چی خدمت کنیم گفته مدام خیلی یک گل دسته برای سری گور در کاره نوشته جاتش قطعی و گفته و ایره کی دم میگیره اگه هم خدمتونه اگه پدرتونه مود نه گفته نه پدره نه مادره که گفته یا آدمه خیلی گفته و چی آدمه بخی برادر نویسیم خواهر نویسیم گفته چه پراست هم گل چنبر کنین تا نشده بنویسیم که براتن تیریم سلوچه نرسیدگی خفه نشد برادرای عزیز رپرتوارمون چه گویم شما ده مهربانی نسبت حیوانات بین حیوانات نگرین این هم یکی از مخلوقهای خداوند هستند مهربانی نسبت حیوانات سیدت تیماخه سیدت تیخه پروی پشال فتروی پشال سیدت هنه مهربانی نسبت حیوانات برادرای عزیز هرچند که مهربان باشه نسبت حیوانات خداوند مشکلات آن آسان میگردانه وقتی که حیوانات مهربان نیستند رزق روزی تا کم میگردد بشین تیخه давай Тимоха давай на مهربان گیر ز دستم بگیر لقمه با مهربانی که وردا روز قیامت از شفاعت تو در نمانیم رای سفید به همتون محبت موفقیت سلامت باشید